جنرال عبدالرازق قماندان امنیتی ولایت کندهار به رادیو آزادی میگوید که در منطقه شوراندام حوزه پنجم امنیتی شهر کندهار یک حمله انتحاری صورت گرفته است و یکزود که این حمله در نزدیکی کاروان نیروهای خارجی با واسطه یک موتر نو صرف انجام شده است. به گفته رازق در نتیجه این حمله یک زن کشته و 5 ملکی دیگر نیز زخمی شدند، اما آسیبی به نیروهای خارجی نرسیده است. از سوی هم شاهدان عینی در محل رویداد شمار زخمی شده ها را 7 تن میگویند، زیرا تأکید آنان بر انهدام چتر یک خانه در نزدیکی محل رویداد بود. تا اکنون مسئولیت این رویداد را کسی یا گروهی به دوش نگرفته است. در 4 ماه اخیر این 4مین حمله انتحاری است که نیروهای خارجی مستقر در میدان هوایی این ولایت را هدف قرار می دهد. سید زیارمل هاشمی، رادیو آزادی، کابل.